اینجا دوره ماشین لرنینگ AI2U هست. بریم سراغ پارت دوم نامپای. درود و وقت بخیر، من زهرا امینی هستم. یه خواهشی دارم ازتون دوستان، لطفاً با لایک، کامنت، سابسکرایب از من حمایت کنید، چون این کار باعث میشه که من انرژی بگیرم از شما و پرقدرت‌تر این مسیر رو ادامه بدم و انشالله این کورس رو کامل کنم. و یه نکته دیگه هم، اگه اون زنگوله کنار حالا اون کانال رو بزنید، باعث میشه که هر وقت که ما ویدیوی جدید میذاریم شما متوجه بشید و عقب نمونید از این روند کورس ماشین لرنینگ. و خب یه نکته دیگه هم که هست اینه که منابع این دوره داخل گیت هاب من هست که لینکش رو داخل دیسکریپشن این ویدیو قرار میدم. میتونید از اونجا نوتبوک، PDF یا هر چیزی مرتبط با دوره رو دانلود کنید. خب بریم که شروع کنیم. من CMD داخل آناکوندا رو باز میکنم. با استفاده از CD وارد مسیر فایلی که میخوام میشم. جوپیتر نوتبوک رو ران میکنم. جوپیتر برای من باز شد. من فایلم رو باز میکنم. توی گام اول باید کتابخونه‌هایی که بهش نیاز داریم رو ایمپورت کنیم. خب من چون که فقط میخوام از نامپای استفاده کنم، ایمپورت نامپای از NP رو میزنم. خب اجراش کردم، کتابخونم ایمپورت شد. ما توی ویدئوی قبلی راجع به آرایه ها، ماتریس ها، تولید اعداد تصادفی صحبت کردیم. خب بنابراین اگر اون ویدیو رو ندیدید حتما اون رو ببینید و بعد بیاین سراغ این ویدیو که پارت دوم هست. الان میخوایم انتخاب رندوم اعداد رو بریم ببینیم به چه صورتی هست. برای این کار من باید از دستور np.random.choice استفاده کنم. ورودی این دستور میتونه یه عدد یا لیستی از اعداد باشه. خب من لیستی از اعداد رو بهش میدم، مثلا 1 3 5 7 و 9. اجراش کنیم ببینیم خروجی چجوری میشه. میاد به صورت تصادفی یک عدد رو از لیست اعداد من انتخاب میکنه و توی خروجی نمایش میده. الان اینجا عدد 9 رو برای من نمایش داده. خب اگه چند بار این دستور رو اجرا کنیم ممکنه که هر دفعه متفاوت بشه نتیجه شما. ما اگر بخوایم همینجا چند تا عدد رو به همون انتخاب کنه چیکار میکنیم؟ کافیه یه پارامتری به اسم سایز رو ست کنیم. اینجا مثلا من به سایز عدد 3 رو میدم، اجراش میکنم. ببینید اومد 3 تا انتخاب تصادفی رو نمایش داد. 3 تا از اعداد من رو به صورت تصادفی انتخاب کرده و توی خروجی داره نمایش میده. خب اینم از این. ولی من قبلش گفتم هم ورودی این دستور میتونه یه عدد باشه و هم میتونه لیستی از اعداد باشه. بریم ببینیم اگه یه عدد باشه چجوریه. از np.random.choice باز استفاده میکنیم. خب ورودیش قراره یه عددی باشه. من عدد 5 رو بهش میدم، اجراش میکنم. اومده توی خروجی فقط یه عدد به من نمایش داده، عدد 2 هست. خب فکر میکنید چه اتفاقی داره اینجا میفته؟ زمانی که شما به عنوان ورودی فقط یک عدد رو به رندوم چویس میدید، مثل این میمونه که شما بیایید از np.arrange استفاده کنید، عدد 5 رو بهش بدید و خب توی خروجی شما الان یه لیستی از اعداد دارید. درسته؟ این دستور این کار میکنه. وقتی اون عدد 5 رو میگیره میاد و لیست اعداد 0 تا 4 رو ایجاد میکنه و از بین اونها یک عدد رو به صورت تصادفی انتخاب میکنه. خب مثلا من اونجایی که 5 رو وارد کردم، اگر سایز انتخابم رو 5 قرار بدم، ببینیم چه اعدادی برام نمایش میده. میبینید تقریبا بیشتر حالا رنجی که ما مد نظرمونه رو نمایش داد. 4 رو انتخاب کرده، 2 رو، 0 رو، مجددا 4 رو و 1 رو. خب بنابراین کاری که این دستور میکنه، وقتی که شما یه تک عدد بهش میدید، میاد خودش
یه لیستی از اعداد از 0 تا اون عدد رو ایجاد میکنه و از بین اون لیست یا آرایه از اعداد یه حالا انتخابی رو برای شما نمایش میده به صورت تصادفی. خب همونطوری که دارید میبینید توی انتخاب های ما یه سری اعداد تکراری هم هست. الان 4 رو مثلا 2 بار انتخاب کرده. بذارید من این دستور رو کپی کنم. خب اگر بخوایم از این تکرار جلوگیری کنیم یه پارامتری به اسم ریپلیس رو باید فالسش کنیم که این تکرار دیگه اتفاق نیفته. من اجراش میکنم. ببینید الان دیگه اعداد من، انتخاب های من تکراری نیستن. این پارامتر به صورت پیش‌فرض ترو همیشه. وقتی شما فالسش میکنید دیگه اعداد تکراری رو توی انتخاب هاتون ندارید. اینم از این. قبل از اینکه در مورد ادامه بحث صحبت کنیم بیاین به صورت ساده در مورد احتمال حرف بزنیم. شما زمانی که یه سکه سالم دارید و اونو پرتاب میکنید یا حالا توی پرتابتون سکه شیر میاد یا خط، پشت رو هم بهش میگن، شنیدید قطعا اینو. خب زمانی که سکه شما سالمه و هیچ تقلبی توی کار نیست، احتمال این که شیر بشه حالا اون پرتاب شما با احتمال این که خط بشه یکسانه. درسته؟ کاملا برابره. و خب چون اینجا ما 2 تا انتخاب بیشتر نداریم و خب میدونیم که احتمال ها هم مجموعشون باید 1 بشه، بنابراین احتمال این که شیر بیاد نیمه، احتمال این که خط بیاد هم نیم هست. درسته؟ خب بنابراین زمانی که هیچ حالا تقلبی در کار نباشه و سکه شما کاملا سالم باشه، احتمال 2 تا موقعیت شما یعنی شیر و خط یکسان. ولی ممکنه که حالا شما برید یه دستکاری تو سکه بکنید که احتمال یا شانس شیر آوردن بیشتر باشه، مثلا 7/10 باشه. اونجوری دیگه احتمال خط آوردن شما 3/10 میشه. بنابراین حواستون به این قضیه هم باشه که مجموع تمام پی های شما باید برابر با 1 باشه. مجموع تمام احتمال های شما باید برابر با 1 باشه. اینجا توی مورد اول 1 میشد، اینجا توی مورد دوم هم 1 میشه. بنابراین به صورت ساده در مورد احتمال حرف زدیم و فهمیدیم منظورمون از این قضیه چیه. حالا اینجا هم داره همین اتفاق میفته. یعنی هر کدوم از این اعداد یه احتمال یا شانسی برای انتخاب شدن دارن. خب الان نگاه کنید، ما اومدیم مثلا ارنج 5 رو تشکیل دادیم، از 0 تا 4 اعدادش هستن. خب زمانی که از انفیدات رندوم چویس 5 اینجا داریم استفاده می کنیم، احتمال انتخاب تمام اعداد ما با هم دیگه برابر هستن. بنابراین هر کدوم از اعداد ما 2/10 احتمال انتخابشون هست یا شانس انتخابشون 2/10 هست. خب این از این. چرا این اتفاق میفته؟ خب گفتیم دیگه چون سیگما تمام اون احتمال های ما یا پی آی های ما باید برابر 1 باشه. اینجا 5 تا عدد داریم، هر کدوم اگه 2/10 بگیرن در نهایت مجموع احتمالشون میشه 1. خب اینجا بنابراین ما احتمال انتخاب تمام اعدادمون با هم دیگه برابر بود. به این حالت که احتمال ها برای تمام اعداد یا تمام انتخاب هامون یکسان هستن میگیم یونیفرم. خب و زمانی که متفاوت باشه، یعنی این حالا یکسان نباشه، میگن نان یونیفرم. خب مثلا اینجا که یه حالا لیستی از اعداد داریم میتونیم بگیم که احتمال 0 1/10 باشه، احتمال 1 0 باشه اصلا انتخاب نشه، احتمال 2 3/10 باشه مثلا، احتمال انتخاب 3
6/10 باشه و خب با توجه به اینکه الان مجموع احتمال هامون 1 شد، به 4 هم 0 بدیم مثلا. خب میشه این کار رو انجام داد. اینجوری شانس انتخاب شدن 1 و 4 که کلاً 0 و شانس انتخاب 3 از همه اعداد بیشتره چون 6/10. خب بریم پیاده سازیش کنیم ببینیمش. خب من دستور رو کپی میکنم. کافیه اینجا یه پارامتری به اسم پی رو ست کنیم. من چی گفتم؟ گفتم بیایم به 0 1/10 رو بدیم، به 1 0 رو، به 2 3/10 رو، به 3 6/10 رو و حالا به 4 هم 0 رو بدیم. بریم اجراش کنیم ببینیمش چه اتفاقی میفته. یه سری عدد رو انتخاب کرده ولی دیگه این دفعه ما احتمال هامون یکسان نیست و شانس انتخاب عدد هامون با هم دیگه متفاوته. 2 تا 0 رو برامون نمایش داده، 2 تا 2 رو و یه دونه 3. دوباره من اجراش میکنم. ببینید این دفعه خب 3 ها تعدادشون بیشتر بود. 3 و 2 که احتمالشون بیشتره، احتمال انتخابشون هم خب به شدت بیشتره و شانس انتخابشون بیشتره. خب این از این. همینجا میتونستیم اون حالا ریپلیس رو هم فالس کنیم. دیگه میدونید اینو. بذارید من اینو کپی کنم. اینجا بیارمش. فقط دیگه سایز رو من به 3 تغییر بدم. ریپلیس رو هم فالس کنم. خب فقط فالس با اف بزرگ. اجراش کنیم. ببینید الان 3 تا عدد رو که مجزا هستن داره به ما نمایش میده. من یه بار دیگه هم اجراش میکنم. اتفاقی که اینجا داره میفته با توجه به این که من سایز رو 3 انتخاب کردم و گفتم هیچ تکراری هم نداشته باشیم و خب شانس انتخاب 1 و 4 هم کاملا 0، بنابراین همواره اون اعداد 2 3 و 0 رو نمایش میده بهمون. فقط ممکنه ترتیب انتخاب ها متفاوت بشه. خب این از این. ما میتونیم یه اتفاق دیگه ای رو هم رقم بزنیم. الان زمانی که ما انتخاب هامون رو داریم نمایش میدیم همه به صورت یه آرایه تک بعدی نمایش داده میشن. ما میتونیم سایز رو جوری تنظیم کنیم که در خروجی یه دونه ماتریس داشته باشیم. بریم از np.random.choice استفاده کنیم. خب و بهش لیست اعدادمون رو بدیم. مثلا 3 5 8 12 این اعداد من هستن و یه سایزی رو مشخص کنیم. من سایز رو برابر مثلا یه ماتریس 3/5 میخوام. 3 و 5 قرار میدم. اجراش میکنم. ببینید یه ماتریس تشکیل شد از حالا اون اعداد من و انتخاب های من رو توی سطر ها و ستون ها داره نمایش میده. این کار رو هم میشه انجام. خب چویس رندوم رو روی لیستی از کلمات هم میشه اعمالش کرد. بریم ببینیم به چه صورتی. مثلا من یه لیست انیمال تعریف میکنم و برابر قرارش میدم با پو مثلا. خب رابیت، برد و خب چیتا که بذارید بنویسیمش پیروز، که خب الان که این ویدیو ضبط میشه دیگه پیروز بین ما نیست و خب این هم یکی از اتفاقات خیلی بد این روز هاست. به امید این که یوزپلنگ ایرانی یا آسیایی توی زیستگاه خودش حفظ بشه و بهش توجه ویژه‌ای داشته باشن. خب در حال بریم سراغ کار خودمون. از np.random استفاده میکنم .choice مجددا. خب میخوام اون لیستی از کلماتم رو بهش بدم، بنابراین انیمال رو اینجا قرار میدم. سایز انتخابم رو میخوام مشخص کنم، برابر مثلا 3 قرارش میدم. میخوام تکراری هم نداشته باشم، ریپلیس رو فالس میکنم. بعد اتفاق بعدی چیه؟
میشد که احتمال ها رو هم مشخص کرد. بیایم مشخصش کنیم. پی من برابر با مثلا اولی پوه، مثلا من بهش میدم 3/10. ربیتو میدم 0، بردو میدم 1/10 و خب پیروز میمونه که باید بهش 6/10 رو بدیم. خب اجراش کنیم. ببینید یه حالا لیستی از انتخاب ها رو توی خروجی داره به ما نمایش میده. خب بریم سراغ این که در مورد ادینگ، ریمووینگ و سورتینگ الیمنت ها توی آرایه ها و ماتریس ها صحبت کنیم. توی گام اول میریم سراغ ادینگ. من یه مارک داون اینجا ایجاد کنم و اسمش رو بذارم ادینگ. خب بریم شروع کنیم. من میخوام برای اد کردن یه سری حالا عنصر به آرایم، ماتریسم یا هر چیزی شبیه به این از np.append استفاده کنم. خب بریم ببینیمش. من از np.append استفاده میکنم و حالا ورودی این دستور چیه؟ اول اون آرایه یا ماتریسی که میخوام مقدار بهش اضافه شه رو باید بنویسم. توی گام دوم باید اون مقداری که میخوام اضافه بشه رو بنویسم. خب مثلا من اینجا یه آرایه دارم 1 2 3 و میخوام یه حالا ماتریسی رو بهش اضافه کنم. سطر اول ماتریس هم 4 5 و 6 هست و خب سطر دوم هم 7 و 8 و 9. اینا اجراش کنیم ببینیمش. میاد در قالب یه آرایه فلت شده و تک بعدی تمام اعداد رو کنار هم دیگه قرار میده و مینویسه. بنابراین چی شد؟ اون تیکه اول 1 2 3 در اصل اون آرایه من هست و تیکه دوم که یه ماتریس با 2 سطر هست اون مقداری هست که من میخواستم به آرایه‌ام اضافه کنم. خب بریم حالا حالتهای مختلفش رو هم ببینیم. من دوباره از np.append استفاده میکنم. این بار میخوایم اون حالا مقادیری رو که وارد میکنیم به صورت سطری زیر هم دیگه قرار بگیرن. خب من میام یه ماتریس رو تعریف میکنم که این اون ماتریس اصلی من هست 1 2 و 3. خب 4 و 5 و 6 و حالا میخوام یه سطری رو بهش اضافه کنم. سطر هم مقادیرش 7 و 8 و 9 هست. حالا برای این که به صورت سطری این اتفاق بیفته باید یه پارامتری به اسم اکسیس رو ست کنم روی 0. اجراش کنیم. نگاه کنید اومد تمام سطرها رو زیر همدیگه قرار داد. ماتریس اول که 2 تا سطر داشت همونجوری نمایش داده شده و سطری که حالا میخواست بهش اپند شه اضافه شه هم توی آخرین سطر آورده شده. خب این از این. اگر بخوایم به صورت ستونی این کار رو بکنیم چه اتفاقی میفته؟ کافیه از np.append استفاده کنیم. خب و حالا مقادیرمون رو بدیم بهش. اول من اون ماتریسی که قصد دارم بهش مقادیر اضافه شه رو تعریف میکنم. سطر اولش رو 1 و 2 میذارم. سطر دومش رو 2 و 3 میذارم. البته نه 3 و 4. خب این اون ماتریس اولی هم هست و میخوام حالا یه ماتریس دیگر رو به صورت ستونی بهش اضافه کنم. خب سطر اولش رو 5 و 6 میذارم. سطر دومش رو هم 7 و 8 میذارم. اجراش کنیم ببینیمش. خب چطور گفته چرا اینجوری شد؟ فلت شد چون من اکسیس رو ست نکرده بودم. خب من اکسیس رو برابر 1 قرار میدم. دوباره اجراش میکنم. نگاه کنید اون ماتریس اولیه من اون حالا اگه به صورت مربع در نظرش بگیریم 1 2 3 و 4 قرار گرفت و به صورت ستونی 5 و 7 6 و 8 بهش اضافه شدن. اینم از این. خب این اپند مهم هست و اینکه خیلی هم دقت کنید توی اون مقدار دهیاتون که ارور ایندکس یا دامین نگیر. خب بریم سراغ مورد بعدی ریمووینگ.
من بنویسمش اینجا. خب خیلی وقتها پیش میاد که شما میخواید یه سطر، ستون یا عنصری رو از آرایه و ماتریس ها حذف کنید. خب چجوری این کار رو باید بکنید؟ بریم ببینیم که چه اتفاقیه. من اول میام یه اره تعریف میکنم، برابر قرارش میدم با np dot اره. خب و حالا مقادیرم رو داخلش قرار میدم. یه ماتریسی رو میخوام تعریف کنم. سطر اولش 1 2 و 3 هست. خب سطر دومش هم 4 و 5 و 6 هست. سطر سومم 7 و 8 و 9. خب حالا من نمایشش هم بدم، اجراش کنیم. اومد یه ماتریسی رو برای من ایجاد کرد. خب اینو از قبل میدونستیم، بلدیم چجوری ماتریس ها رو ایجاد کنیم. خب حالا من میخوام بیام سطر اول این ماتریس رو حذفش کنم. چجوری باید این کار رو بکنم؟ کافیه که از np.delete استفاده کنم. خب آرایم رو بهش بدم و ایندکس اون سطری که میخوام حذف شه. توی پایتون ایندکس ها از 0 شروع میشن. ببینید اینجا رو، این سطر اوله، درسته؟ ایندکسش 0. سطر دوم ایندکسش 1. سطر سوم ایندکسش 2. میبینید؟ بنابراین خب ایندکس ها از 0 شروع میشن دیگه. ستون اول 0 ایندکسش، ستون دوم 1، ستون سوم 2. خب برای اینکه ستون صفرم رو حذف کنیم کافیه که اینجا ایندکسش رو بزنیم، ایندکس 0. و خب میخوایم بگیم که ما میخوایم سطر رو حذف کنیم نه ستون رو. برای این کار کافیه اکسیس رو برابر 0 قرار بدیم. اجراش کنیم. ببینید اومد سطر اول رو برامون حذف کرد و فقط 2 تا سطر بعدی رو برامون نگه داشت. خب بریم سراغ این که حالا یه ستون رو حذف کنیم، ببینیم چه اتفاقی میفته. من همین رو کپی کنم. خب بیایم همون ستون صفرم رو حذف کنیم، ولی این دفعه دیگه باید چون میخوایم ستون رو حذف کنیم اکسیس رو 1 کنیم. وقتی این دستور اجرا بشه باید دیگه 1 4 و 7 رو که ستون صفر ما هستن رو نبینیم. اجراش کنیم. ببینید دقیقا همین اتفاق افتاد. ستون صفرم رو برای ما حذف کرد. ولی حالا ما اگه این دستور رو می نوشتیم و اکسیس رو مقدار دهی نمی کردیم چه اتفاقی می افتاد؟ اجراش کنیم. ببینید میاد اون ماتریس رو برای ما فلت میکنه و ایندکس 0 اون آرایه‌ای که از فلت کردن اون ماتریس ایجاد شد رو حذف میکنه. نگاه کنید ما الان 1 رو نداریم، عدد 1 رو نداریم. خب چون ایندکسش تو اون آرایه‌ای که فلت شده 0 بوده. خب اینم از این. حالا اگه بخوایم 2 تا سطر رو مثلا حذف کنیم چی کار میکنیم؟ کافیه که اینجا من لیست سطرهامو بیارم. مثلا بگم سطر صفرم حذف شه و سطر 1. ببینیم چه اتفاقی میفته. من نمایشش بدم. وقتی حذف میشه اون حالا سطر 0 و 1 ما فقط سطر دوم میمونه که 7 8 و 9 هست مقادیرش. برای ستون ها به همین شکله. بذارید من این رو کپی کنم. اکسیس رو باید 1 کنم که متوجه شه میخوایم ستون رو حذف کنیم. فقط من اینجا ستون مثلا 0 رو میگیرم و 2 رو که فقط ستون وسط بمونه. اینو اجراش کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. ببینید فقط ستون وسط مون 2 5 و 8. خب این بود از دیلیتینگ داخل حالا آرایه ها و ماتریس ها. جالبه، ممکنه خیلی جاها بهش نیاز داشته باشید، بنابراین ازش استفاده کنید. بریم سراغ سورتینگ. من اینجا بنویسمش. خیلی وقتها هست که شما آرایه هاتون مرتب نیست. یعنی که اعدادی که داخل آرایه‌تون هست یا ماتریستون هست به ترتیب از بزرگ به کوچک یا از کوچک به بزرگ
قرار نگرفته. ولی خب شما نیاز دارید که مرتب سازی رو انجام بدید، حالا برای یه سری کارهایی که میخواید در آینده داشته باشید. بریم یه آرای نامرتب تعریف کنیم. من آرای تو رو تعریف میکنم برابر با np.array. خب و حالا میخوام مقدار دهیش کنم. 2 مثلا میذارم، 7، 3، 4، 6، 1، -5 همینجوری الکی. خب من اینو اجراش میکنم ببینیم چه اتفاقی میفته. خب اتفاقی نمیفته چون من یادم رفت نمایشش بدم. خب اون حالا آرایه ما اومد و ایجاد شد و ساخته شد. من از np.source استفاده میکنم برای اینکه بخوام این آرایه رو مرتبش کنم و حالا اسم آرایم رو به دستورم میدم. ببینیم اجراش کنیم چه اتفاقی میفته. نگاه کنید اومد و آرایه من رو از کوچیک به بزرگ مرتب کرد و توی خروجی نمایشش داد. -5 که کوچکترین عددمون بود اول و بعد هم 1، 2، 3، 4، 6، 7 به ترتیب از کوچیک به بزرگ نمایشش داد. به این نوع مرتب سازی میگن اسندینگ یا به صورت صعودی. این رو میدونید دیگه. خب بذارید من اینجا براتون بنویسم که اگه حالا خواستید برید یه جایی سرچش کنید بدونید منظورم چیه. اسندینگ. بریم یه ماتریس رو تعریف کنیم. باز من حالا اسمشو میذارم اره 3. خب از np.array استفاده میکنم و حالا میخوام ماتریسم رو ایجاد کنم. سطر اولش رو 2 و 1 و 5 قرار میدم. سطر دوم رو 0، 7 و 3. سطر سوم رو هم 8، 6 و 9. خب بریم نمایشش هم بدیم. اومد حالا اون ماتریس من رو ایجاد کرد. 3 در 3 هست. 3 تا سطر و 3 تا ستون داریم. خب برای مرتب سازی ماتریس هم مثل قبل عمل میکنیم. از np.sort استفاده میکنیم و حالا اسم ماتریس رو بهش میدیم و بعد از اون باید اکسیز رو ست کنیم. من اکسیز رو نان میذارم ببینیم چه اتفاقی میفته. میاد فلت میکنه ماتریس ما رو و مرتبش میکنه که میبینید اومده اعداد رو برامون به ترتیب از کوچیک به بزرگ نمایش داده به صورت صعود. خب من اینو کپی کنم. این دفعه دیگه اکسیز رو میخوام صفرش کنم ببینم چه اتفاقی میفته. نگاه کنید اومد ستونهای ما رو مرتب کرد. ستون اول رو نگاه کنید 0، 2، 8 از کوچیک به بزرگ مرتب شد. ستون دوم رو نگاه کنید 1، 6، 7 از کوچیک به بزرگ مرتب شد. ستون سوم رو نگاه کنید 3، 5، 9 از کوچیک به بزرگ مرتب شد. خب من 2 مرتبه میخوام بیام اکسیز رو 1 کنم ببینیم این دفعه چه اتفاقی میفته. اجراش میکنم. نگاه کنید سطرهای ما رو 1، 2، 5 از کوچیک به بزرگ مرتب شده. سطر دوم رو نگاه کنید 0، 3، 7. سطر آخر رو نگاه کنید 6، 8، 9 و این هم مرتب سازی در سطرها. خب ولی اگر بخوایم به صورت نزولی یعنی دیسندینگ این حالا مرتب سازی رو انجام بدیم چی؟ یه اتفاقی که هست ما داخل سورت نامپای نمیتونیم پارامتری رو ست کنیم برای این کار ولی میشه از یه حالا روش های استفاده کرد. یه روشش اینه که از np.flip استفاده کنیم که کلن ماتریس ما رو برعکس میکنه. بریم ببینیمش چجوری. من np.flip رو استفاده میکنم. بعد حالا np.sort رو استفاده میکنم و میخوام بیام حالا اون مرتب سازی رو انجام بدم. بریم رو اون آرایه‌ای که بالا تعریف کردم این کار رو انجام بدیم. اجراش کنیم. ببینید اومد برعکس کرد آرایه رو و خب این حالا اون ترتیب نزولی میتونه باشه. راه‌های مختلفی داره میتونید برید امتحان کنید ببینید چه چیز دیگه ای هم جواب میده.
بریم سراغ کنکاتنیت. مشابه اپند هست، با این تفاوت که شما میتونید ماتریس ها یا آرایه هاتون رو به صورت مجزا از همدیگه تعریف کنید و بعد بیایید کنار همدیگه قرارشون بدید. بریم ببینیم منظورمون از این کار چیه. مثلا من یه A تعریف میکنم برابر با np.array. خب و حالا مثلا عناصرش رو 1 2 3 و 4 قرار میدم. یه دونه B هم تعریف میکنم برابر با np.array و حالا عناصرش رو 5 و 6 و 7 و 8 قرار میدم و از طرفی میخوام بیام اینا رو کنار هم دیگه قرارشون بدم. از np.concatenate استفاده میکنم. خب و حالا بهش ورودیاشو میدم. ورودیامون چیه؟ A و B. ببینیم خروجی این دستور چی میشه. نگاه کنید اومد دوتا آرایه رو کنار هم دیگه قرار داد و خب اول اومده آرایه A رو قرار داده 1 2 3 4 رو و بعد هم آرایه B رو 5 و 6 و 7 و 8. اگه برعکس این کار رو میکردیم ببینیم چه اتفاقی میافتاد. مثلا میذاشتیم B و A. ببینید اول B رو قرار میده و بعد هم A رو. خب این از این. بریم سراغ این که روی ماتریس ها کار کنیم. من یه ماتریس C تعریف میکنم برابر با np.array و خب سطر اول رو 1 و 2 قرار میدم. البته این یه دونه براکت دیگه هم داره. خب سطر اول رو 1 و 2 قرار میدم. سطر دوم رو 3 و 4. میرم سراغ ماتریس دومم دیگه تعریفش میکنم. از np.array استفاده میکنم. خب یه سطر داره 5 و 6 سطرش رو قرار میدم. اجراش میکنم. این دوتا ماتریس ایجاد شدن الان برای من. خب و حالا من میخوام بیام کانکاتنیتشون کنم. دستور رو از بالا کپی کردم دارمش. خب C و D رو قرار میدم. ببینیم نتیجه چی میشه. اومد حالا این ماتریس ها رو سطراشون رو زیر همدیگه قرار داد و به صورت که دارید میبینید نمایشش داد. اگه میخواستیم دقیق‌تر در مورد این قضیه صحبت کنیم بهتر بود اکسیس رو ست میکردیم برابر با 0. خب این از حالا اگر بخوام به صورت ستونی این دوتا ماتریس کنار هم دیگه قرار بگیرن چی؟ C و D دیگه ماتریس هامون. خب و اکسیس رو هم میخوام 1 ست کنم که به صورت ستونی کنار هم دیگه قرار بگیرن. اجراش میکنم. اوپس ارور گرفتیم. چرا این ارور اتفاق میفته؟ چون ما اون حالا ایندکس ها و دامین ها رو رعایت نکردیم. یه سطر رو میخوایم کنار یه ماتریس قرار بدیم که این غیر ممکنه. خب برای اینکه این کار درست شه ما باید یه کاری کنیم که اون سطری که یعنی اون ماتریس دی خب یه سطر دیگه اون سطر تبدیل به یه ستونی بشه. برای این کار کافیه که من بیام از ترانسپوز استفاده کنم. دی رو ترانسپوز کنم. یه دات تی بذارم دی ترانسپوز میشه. ببینیم چه اتفاقی میفته. الان اون اتفاق افتاد و 5 و 6 به صورت یه ستون در اومدن و به ماتریس اضافه شدن. در مورد ترانسپوز مفصلا بعداً صحبت میکنیم. اصلا نگرانش نباشید. خب من یه چیز دیگه هم اینجا اضافه کنم. اگه من دوتا ماتریس C و D رو اینجا قرار بدم و اکسیس رو برابر نان بذارم خودتون دیگه الان میدونین چه اتفاقی میفته. میاد فلت میکنه دوتا ماتریس رو و کنار همدیگه قرارشون میده. در قالب یه آرایی تک‌بعدی برای ما نمایش میده. خب بریم سراغ این که ما از اون موقع خیلی در مورد ابعاد، سایز و حالا شکل ماتریس ها صحبت میکردیم. خب ببینیم منظورمون از هر کدوم از این موارد چیه. خب من میخوام بیام یه ماتریس تعریف کنم. اسمش رو میذارم اره 4 برابر قرارش میدم با np.array. همینجوری ادامه بدیم به اره 100 میرسیم انشاءالله. خب اینجا یه فرق اساسی رو احتمالاً دارید میبینید. من اینجا میخوام
یه ماتریس 3 بعدی تعریف کنم. ماتریس 1 بعدی بهش میگیم آرایه، به 2 بعدی میگیم خب همون ماتریس، به 3 بعدی و حالا بالاتر میگیم تنسور. اما من حالا کاری به مفهوم تنسور اینجا ندارم و بهش میگم ماتریس 3 بعدی، شما هم قبول کنید. خب من میخوام بیام سطر اول رو مقداردهی کنم. سطر اول رو 0 و 1 قرار میدم. سطر دوم رو مقداردهی میکنم. سطر دوم رو 2 3 قرار میدم. خب از این ماتریس میخوام بیام بیرون، یه فاصله هم ایجاد میکنم که مشخص شه. خب سطر بعدی، سطر حالا اول ماتریس بعدی میشه این حالت این شکلی. خب اون رو چند قرار میدم؟ 4 و 5. خب سطر بعدش رو 6 و 7 قرار میدم. حالا میخوام از این هم خارج شم، ماتریس بعدی رو تعریف کنم. سطر اولش رو 8 و 9 قرار میدم. سطر دومش رو 10 و 11 قرار میدم. حالا میخوام اجراش کنم ببینم خروجیم به چه صورتیه. بیام فقط اینجا نمایشش رو هم بگیرم. میبینید یه ماتریسی به من تشکیل شد که حالا دارید توی خروجی میبینیدش. 0 1 2 3 ماتریس اول من، ماتریس دوم و ماتریس سوم. بریم ببینیم این ماتریس چند بعدیه واقعا. خب اره 4 دات اندامین میگه 3 بعدیه. حالا منظور از این 3 بعدی واقعا چیه؟ این کاری که ما اینجا کردیم مثل این میمونه که 3 تا برگه کاغذ رو روی همدیگه قرار بدیم. خب به چه صورت نگاه کنید؟ این الان ماتریس اول ماست، پشتش ماتریس دوم قرار میگیره و پشت اون ماتریس سوم. یعنی توی این ماتریس اول 0 1 2 و 3 قرار داره، توی ماتریس دوم 4 5 6 و 7 قرار داره، توی ماتریس سوم 8 9 10 و 11 قرار داره. خب به این صورت هست اون اتفاقی که اینجا داره رخ میده. بریم سایزش رو هم ببینیم. منظور از سایز تعداد اون حالا درایه هایی هست که ما توی ماتریسمون داریم. اجراش کنیم. میگه 12 تا. دقیقا ما 12 تا داریم دیگه. توی هر کدوم از این حالا سطح ها یه ماتریس داریم که 4 تا درایه داره. خب 3 تا هم سطح داریم. 3 4 تا 12 تا. خب این از این. بریم شکل ماتریسمون هم ببینیم که بسیار تا بسیار مهمه. دات شیپ رو استفاده میکنیم برای این کار. خروجی میشه 3 2 و 2. 3 تعداد ابعاد هست، 2 در 2 هم ابعاد هر کدوم از اون ماتریس ها هست. 3 تعداد بعد هست، اون اندامین هست و 2 در 2 هم که اون حالا ابعاد ماتریسه. 2 اول سطرهای ماتریس، 2 دوم تعداد ستونهای ماتریس هست. این هم از این. خب بریم سراغ این که حالا ما ابعاد رو دیدیم که چجوری میشه به دستشون آورد. دید که شیپش، سایزش و دامین یه ماتریس به چه صورتی هست. ولی میخوایم بریم ببینیم که چجوری میتونیم مثلا یه آرایه رو تبدیل به ماتریس کنیم. خب من یه آرایه تعریف میکنم. اره 5 برابر قرارش میدم با np.arrange 6. خب و حالا اینو هم نمایش بدم، اجراش میکنم. خروجی من شد 0 تا 5. من میخوام اینو تبدیل کنم به یه ماتریس 3 در 2. ببینیم چجوری میشه این کار رو انجام داد. ما میخوایم اره 5 رو به یه ماتریس با 3 تا سطر و 2 تا ستون تبدیل کنیم. کافیه که بیایم بزنیم اره 5 دات ریشیپ و حالا اون سایز ماتریس که در نهایت میخوایم رو بیاریم. من 3 در 2 میخواستم، اجراش کنیم ببینیم. میبینید اومد یه ماتریس از اون حالا آرایه برامون ایجاد کرد که 3 تا سطر داره و 2 تا ستون. اتفاقی که هست، من اگه همین دستور رو کپی کنم
اینجا بیارمش ببینیم چه اتفاقی میفته. خب من اگه بیام اینجا مثلا بزنم 3 و 8 اجراش کنیم ببینیم دیگه اینجا ارور میگیریم، میگه که ما به اندازه این ابعادی که شما میخواین عنصر نداریم توی آرایم، بنابراین به این سایز هم دقت کنید. ولی خب اگه اینو من تغییر میدادم به 2 3 باز درست در میومد. ببینیمش میاد 2 تا سطر میسازه و حالا 3 تا ستون. به همین راحتی. بریم سراغ گام بعدی که خیلی مهمه. چند تا دستور رو دارید میبینید. سام، ماکسیموم، مینیموم و مین. خب بریم ببینیم هر کدوم از اینها قراره چی کاری برای ما بکنه. من یه آرایه بالا داشتم، آرایه 5. خب بذارید ببینیم ماتریس نداریم. کلی چیز میز تعریف کردیم. خب این سه بودیه رو نه. خب این اره 3 رو داریم، بریم ازش استفاده کنیم. خب من میخوام بیام مجموع تمام درایه های این ماتریس هم رو حساب کنم. کافیه که از اسم ماتریس هم استفاده کنم، یه دات سام و حالا یه پرانتز. اجراش کنیم به هم 41 رو میده. اومد مجموع تمام درایه های ماتریس رو برام حساب کرد. 2 1 3 3 و 5 8 8 و 7 15 15 و 3 18 18 و 8 18 و 8 26 26 و 6 32 32 و 9 هم که شده 41. خب اینم از این. در همین حد ریاضیات هم قویه. خب اگر بخواین این حالا سام رو فکر کنید من یه 0 بهش بدم ببینم چه اتفاقی میفته. من وقتی اجراش میکنم، وقتی که حالا اون عدد 0 رو قرار دادم، اومده مجموع هر ستون رو داره برای من نمایش میده. 2 رو با 8 جمع کرده شده 10. 1 7 و 6 رو با هم دیگه جمع کرده شده 14. 5 و 3 و 9 رو با هم دیگه جمع کرده شده 17 و داره برای من نمایش میده. اگه من بیام به حالا اون سامم عدد 1 رو بدم، میاد مجموع سطرها رو برای من نمایش میده. 2 1 و 5 8 میشه، 8 رو نمایش داده. بعدی 10 و در نهایت 23. اومده مجموع هر سطر رو برای من داره نمایش میده. خب اگه ما بخوایم حالا بیشترین یا کمترین عنصر داخل اون ماتریسمون رو نمایش بدیم چی؟ بیایم ماکسیموم رو بگیرید که بزرگترین عنصر اون حالا ماتریس رو بهمون میده. ببینید میگه بزرگترین عنصر عدد 9. واقعا هم همین هست. اگر باز هم برای ماکسیموم 0 رو مشخص کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. میاد ماکسیموم هر ستون رو نمایش میده. ستون اول 8، ستون دوم 7، ستون سوم 9. خب اگر بهش 1 رو بدیم میاد حالا اون ماکسیموم هر سطر رو نمایش میده. سطر اول 5، سطر دوم 7 و سطر سوم 9. میبینید همین اتفاق هم اینجا افتاده. برای مینیموم هم همینطوره. من اگه بخوام مینیموم این حالا ماتریسم رو به دست بیارم کافیه از دات مین استفاده کنم که میگه مینیمومش 0. برای سطر و ستون هم به همین ترتیبی که برای ماکس انجامش دادیم میتونیم همین کار رو بکنیم. بنابراین من دیگه بهش نمیپردازم. خب سام رو دیدیم، ماکس رو دیدیم، مینیموم رو دیدیم. حالا میخوایم بریم سراغ مین یا میانگین. خب کافیه که من اره 3 رو بیارم، دات مین رو بزنم و خب اجراش کنم. چه اتفاقی داخل مین یا میانگین میفته؟ میاد تمام عناصر من رو جمع میکنه با هم دیگه و تقسیم بر تعدادش میکنه. بخوایم حالا یه جوری به صورت دستی این رو به دست بیاریم کافیه که اره 3 دات سام رو حساب کنیم. خب من داخل یه پرانتز قرارش بدم، تقسیم بر اره 3 دات سایزش کنیم.
ببینیم چه اتفاقی میفته. میبینید همون عدد بالاست. اون حالا متد میانگین همینه دیگه، مجموع تقسیم بر تعداد. اینم از این جالب بود. خب یه دستوری داریم اینجا به اسم یونیک. خب یونیک کاری که میکنه چیه؟ این که میاد اعدادی که غیر تکراری هستن توی یا آرایه یا ماتریس به ما نمایش میده. بریم یه اره 6 تعریف کنیم. من برابر قرارش بدم با np.array و خب بیام ما حالا اون ماتریس هم رو تشکیل بدم. سطر اول رو 1 2 5 7 قرار بدم مثلا. خب سطر دوم رو 1 5 4 3 2 قرار بدم مثلا. باید حالا اندازه هم یکی باشه فکر کنم. آره این 5 تاش رو داره. آره خب توی حالا سطر بعدی هم باز 2 4 6 و 6 رو قرار بدم. خب این ماتریس منه. نمایشش بدیم ببینیم چه اتفاقی میفته. یه ماتریس 3/4 رو داره به ما نمایش میده. من اگر بخوام تمام اعداد غیر تکراری این ماتریس رو ببینم کافی از np.unique استفاده کنم و اسم آرایم رو که 6 هست بهش بدم. ببینیم خروجی رو. نگاه کنید اومد از کل ماتریس اون اعدادی که غیر تکراری هستن رو برام نمایش داد. به این اعداد میگن اعداد یونیک. خب این هم خیلی براتون مفیده و خیلی جاها کاربرد داره. مثلا میخواید ببینید توی جامعه آماریتون چه سنهایی وجود داره. شاید 20 نفر باشن که سنشون 35 سال باشه. شما به اون نیاز ندارید. فقط میخواید ببینید چه سنهایی هست. اینجوری میتونید اون سنهای یونیک رو به دست بیارید. خب مورد بعدی که داریم بولیان ایندکسینگ هست که خب بریم ببینیم منظورمون از بولیان و مسائل این شکلی چیه. قبلش توضیحات کوتاهی رو من بدم. ما 2 تا عدد بولیان داریم. اولی ترو یا صحیح هست که از نظر عددی اگه تبدیلش کنیم به 1 میرسیم. دومی فالس یا غلط هست که از نظر عددی اگه تبدیلش کنیم به 0 میرسیم. خب به اینها میگن اعداد بولیان. بریم یه جدولی رو ببینیم جالبه. خب در نظر بگیرید من A دارم B دارم و یه حاصلی رو میخوام. A اندش با B رو میخوام ببینم. خب اند هم اینه علامتش. میگه منظورمون از اند چیه. خب B من 0 باشه 1 باشه 0 باشه 1 باشه. A من 0 باشه 0 باشه 1 باشه 1 باشه. خب زمانی که میخواین اند 2 تا بولیان رو محاسبه کنید اگر 2 تاشون یکسان باشن همون خروجی رو دارید. در غیر این صورت خروجیتون میشه 0. 2 تا 0 دارید خروجیتون میشه 0. 2 تاشون یکی هم دیگه. یه دونه 0 دارید یه دونه 1 دارید خروجیش میشه 0. یه دونه 1 دارید یه دونه 0 دارید خروجیش میشه 0. 2 تا 1 دارید خروجیش میشه 1. بنابراین زمانی خروجی شما 1 یا ترو میشه که هر 2 تا شرط شما برقرار باشه. هر 2 تا شرط شما ترو باشه. A شما اینجا الان ترو بوده 1 بوده. B تونم ترو بوده 1 بوده. در نتیجه اند A و B تون شده ترو. خب این حالا یه چیز جالبی هم هست. خب من جدول رو پاک کنم. بریم سراغ اور. ببینیم اور به چه صورتی هست. A رو داریم B رو داریم. A اورش با B رو میخوایم محاسبه کنیم. خب بیمون 0 1 0 1. A مون 0 0 1 1. خب اور زمانی حاصلش ترو یا 1 میشه که حداقل یکی از شرط ها برقرار باشه.
خب A برقرار نیست، B هم برقرار نیست، بنابراین حاصل میشه 0. A برقرار نیست ولی B برقراره. یکیشون برقراره دیگه، حاصلمون میشه 1. A برقراره، دیگه اصلا مهم نیست که B برقراره یا نه. در هر صورت حاصل ما 1 میشه. A برقراره، بازم مهم نیست دیگه B برقراره یا نه. در هر صورت حاصل ما 1 میشه. خب این از حالا بولیان ها. ما فهمیدیم که منظورمون در کل چی هست. بریم سراغ این که یکم با حالا دیتیل با این موضوع برخورد کنیم. من یه ماتریسی رو تعریف میکنم به اسم اره 7. خب و میگم np اره و حالا میخوام ماتریس هم تعریف کنم. سطر اولش رو میذارم 1 و 2، سطر دومش رو میذارم 3 و 4، سطر سومش رو هم میذارم 5 و 6. خب بریم ببینیمش اره 7 رو. اجراش کنم. خب تشکیل شد، ساخته شد این آرایمون. بریم یه چیزی رو ببینیم قبل از اینکه راجبش اصلا صحبت کنیم. من میخوام بنویسم اره 7 بزرگتر از 2. ببینیم حاصلمون چی میشه. نگاه کنید چه اتفاق افتاد. اومد از آرایه 7 عنصر با عنصر با 2 مقایسه کرد و یه خروجی رو نمایش داد. 1 بزرگتر از 2 نه، غلط این گزاره، فالس رو داره نمایش میده. 2 بزرگتر از 2 نه، غلط این گزاره، فالس رو داره نمایش میده. 3 بزرگتر از 2 بله، درست این گزاره، داره ترو رو نمایش میده. 4 5 و 6 هم با 2 مقایسه میشن و چون درست هستن داره ترو رو نمایش میده. یعنی خب همشون بزرگتر از 2 هن دیگه. این از این. یه دونه دیگه ببینیم. مثلا اره 7 بزرگتر از 5. من اجراش میکنم. نگاه کنید همه اون حالا درایا فالس میشه و فقط خب مشخص هم هست دیگه 6 بزرگتر از 5 اون رو نمایش میده. ولی ما اگه بخوایم اون عددی که بزرگتر از 5 هست رو نمایش بدیم، الان داریم یه ماتریسی از بولیان ها رو فقط میبینیم. اگه بخوایم اون 6 رو ببینیم باید چی کار کنیم؟ کافیه که بزنیم اره 7 یه براکت باز کنیم و بگیم اره 7 اون حالا زمانی که مقادیر بیشتر از 5 هستن. اجراش کنیم. نگاه کنید الان خود 6 رو بهمون میده. به این کاری که ما اینجا کردیم میگن بولیان ایندکسینگ. یعنی ما داریم یه ایندکس بولیان رو اینجا مشخص میکنیم. خب جالبم هست. بریم اون 2 رو هم ببینیم که اعداد بیشتری داشت. اره 7 بزرگتر از 2. اجراش کنیم. نگاه کنید 3 4 5 و 6 که بزرگتر از 2 هستن رو توی خروجی داره برامون نمایش میده. ما در مورد یه سری شرط ها هم صحبت کردیم. در مورد اند و اور که شرط های منطقیمون هم هستن صحبت کردیم. بریم ببینیم اونها ساختارش چه شکلیه، منظور ما چی بوده و در کل با اونها هم یکم بازی کنیم. خب من میگم اره 7. خب یه پرانتز باز میکنم. زمانی که اره 7 بزرگتر از 2 باشه و یه دونه علامت و میذارم، اره 7م کوچیکتر از 5 باشه. ببینیم نتیجه چی میشه. 3 و 4 رو توی خروجی نمایش میده. میگه که فقط 3 و 4 هستن که بین 2 و 5 قرار دارن. یعنی هم شرط اول که بزرگتر از 2 هست رو برقرار هست داخلش تروه و هم شرط دوم که کوچکتر از 5 هست داخلش برقراره و ترو هست. خب بنابراین توی خروجی میبینیم که 3 و 4 رو داریم. خب بریم من همینو کپی کنم و با اور ببینیمش. علامت اور یه خط صافه. شیفت و پ یا اون
دکمه‌ای که بالای اینترتون هست رو بزنید ایجاد میشه. من اجراش کنم ببینم چه اتفاقی میفته. نگاه کنید اینجا چون همه‌شون حالا یا بزرگتر از 2 بودن یا کوچکتر از 5، تمام اون لیست رو داره به ما نمایش میده. میبینید حتی 1 رو هم داره نمایش میده. چرا؟ چون 1 کوچکتر از 5. فقط کافیه یه دونه از شرط ها برقرار باشه دیگه. خب اینم از این. بریم یه چیز جالبی هم ببینیم. اگه مثلا توی این اره 7مون بخوایم اعداد زوجمون رو نمایش بدیم چیکار میکنیم؟ کافیه بیایم بگیم اره 7 زمانی که باقی ماندش بر 2 برابر 0 هست دیگه. هر عددی که باقی ماندش بر 2 0 بشه عدد زوج هست. اجراش کنیم. 2، 4 و 6 که اعداد زوجی هستن رو توی خروجی به ما داره نمایش میده. من این رو کپی کنم اینجا بیارم. به جای مساوی من اگه از نامساوی استفاده کنم اعداد فرد رو اینجا بهم میده. اجراش کنیم. نگاه کنید 1 رو داره بهم میده، 3 رو داره میده، 5 رو داره بهم میده. خب اینم از این. فقط یه نکته ما گفتیم که ترو میشه 1، فالس میشه 0. ببینیمش. اگر بریم ترو رو به اینت تبدیل کنیم 1 رو برامون نمایش میده و اگر فالس رو بریم به اینت تبدیل کنیم 0 رو برامون نمایش میده. اینم از این. خب امیدوارم که شرط ها هم براتون جا افتاده باشه. ولی خب مثل همیشه میگم که برید تمرین کنید، شرط ها رو جای مختلف ببینید و خب توی پایتون هم خیلی شرط ها مهم هستن، برید ازشون تمرین حل کنید. حالا خارج از قاعده نامپای توی مثال های پایتون هم زیاد اینها رو میبینید. بریم سراغ اسلایسینگ یا بته‌بندی ماتریس ها و آرایه ها، ببینیم منظورمون از این قضیه چیه. اره 8 رو می نویسیم. np.array رو من تعریف میکنم و خب مقادیر 0 و 1 و 2 3 و 4 و 5 و 6 رو میریزم داخلش. خب اجراش کنیم. بذارید من اینجا نمایششم بدم. خب اون حالا آرایه من ساخته شد و مقادیر داخلش رو دارید میبینید. اگه مثلا من بیام بنویسم اره 8 یه براکت جلوش قرار بدم و یه عددی رو داخلش بنویسم، مثلا بنویسم 2، ببینیم چه اتفاقی میفته. من اینو اجراش کنم. عدد 2 رو به من میده. حالا چی شده که این اتفاق داره میفته؟ اینجا داریم همون حالا عددی که توی اون ایندکس هست رو نمایش میدیم. من از قصد اومدم به ترتیب تعریف کردم. ایندکس 0 عدد 0 داخلش قرار داره، ایندکس 1 عدد 1 داخلش قرار داره، ایندکس 2 عدد 2 داخلش قرار داره. ما اینجا ایندکس 2 رو نمایش دادیم، عدد 2 برامون چاپ شد. خب اینم از این. حالا یه چیز دیگه هم ببینیم، مثلا ایندکس 5 رو ببینیم. میبینید عدد 5 رو داره نمایش میده. خب خیلی خیلی به این دقت کنی که ایندکس ها از 0 داخل پایتون شروع میشن. اره 8 رو من اگه بنویسم یه 2 نقطه اینجا بذارم و هیچ چیز دیگه ای رو ننویسم، اجراش کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. تمام آرایه رو برای من نمایش میده. حالا اگه من اره 8 رو بنویسم یه براکت بذارم، یه عددی مثلا مثل 2 رو قرار بدم و یه 2 نقطه قرار بدم، اجراش کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. میاد از ایندکس 2 تا انتها برام نمایش میده. خب عدد 2 ایندکس 2 دیگه، تا انتهای آرایه به هم نمایش میده. خب اگه بیام بنویسم اره 8 یه 2 نقطه بذارم و 3 رو قرار بدم. حالا به جای 3 مثلا 4 رو بذاریم، 4 رو قرار بدم. چه اتفاقی میفته ببینیم. میاد 0 1 2 و 3 رو نمایش میده. چه فرقی با اون حالتی داره که نقطه شروع رو داریم مشخص میکنیم؟ اونجا که بالا یه 2 گذاشتیم 2 نقطه، داشتیم نقطه شروع ایندکس رو مشخص میکردیم.
اینجا که 2 نقطه گذاشتیم بعدش 4 رو گذاشتیم داریم نقطه پایان ایندکس رو مشخص میکنیم. شما وقتی نقطه شروع رو مشخص میکنید خود اون ایندکس جزو ایندکس های انتخاب شده هست. اما زمانی که دارید نقطه پایان رو مشخص میکنید اون ایندکس نقطه پایان جزو ایندکس های انتخاب شده نیست. الان نگاه کنید توی بالا که 2 رو داریم خود عدد 2 هم هست، یعنی ایندکس 2 هم داره نمایش داده میشه. ولی پایین که داریم از ابتدا تا 4 رو نمایش میدیم دیگه خود 4 داخل ایندکس هامون قرار نداره. این هم حالا یه نکته خیلی مهمی هست که اشتباه نکنید. حالا من اگه بخوام هم نقطه شروع رو مشخص کنم مثلا 2 تا 4 و هم نقطه پایان رو، ببینیم چه اتفاقی میفته. عدد 2 و 3 رو نمایش میده. 2 که نقطه شروعه، عدد 3 و حالا 4 که نقطه پایانه رو نمایش نمیده. این هم از این. بریم ولی یه ماتریس رو هم ایجاد کنیم ببینیم. اره 9 رو من مقدار دهی میکنم برابر با np.array و حالا خب یه ماتریس میخوام تعریف کنم. سطر اول رو 0 و 1 و 2 قرار میدم. سطر دوم رو 3 و 4 و 5 قرار میدم. سطر سوم رو 6 و 7 و 8 قرار میدم و سطر چهارم رو 9 و 10 و 11 قرار میدم. بریم این آرایه رو ببینیم. این ماتریس رو ببینیم. خب من اجراش کردم. دارید میبینید که یک ماتریس 4x3 برای من ایجاد شد. خب بریم اسلایس کردن ماتریس رو هم ببینیم. مثلا من میزنم اره 9 و داخل براکت 2 رو قرار میدم. ببینیم چی میبینیم. میاد و حالا اون سطر دوم رو برام نمایش میده. ایندکس ها از 0 شروع میشن. 0 1 2 سطر 0 رو ممونه. 3 4 5 سطر 1 6 7 8 سطر دوممونه. خب دیدیم چجوری میتونیم یه سطر رو نمایش بدیم. اگه بخوایم یه ستون رو نمایش بدیم چیکار میکنیم؟ اینجا یه 2 نقطه میذاریم، بعد یه کاما میذاریم و بعد شماره ستونمون میاد. مثلا 2 رو من انتخاب میکنم. ببینید آخرین ستون من رو داره نمایش میده. 2 5 8 11. خب اینم از این. حالا اگه بخوایم چند تا سطر یا ستون رو ببینیم. مثلا من میزنم A9 یه 2 نقطه میذارم. 2 یعنی چی؟ یعنی که سطر 0 1 و حالا 2 رو که شامل نمیشه. سطر 0 رو 1 رو به من نمایش بده. بعد هم میام میگم که ستون 1 تا 3 یعنی چی؟ یعنی ستون 1 دوم و حالا سوم هم که جزش حساب نمیشه. من اینو اجراش کنم. ببینیم چه اتفاقی میفته. اومد یه ماتریسی رو از اون حالا ماتریس اصلیمون جدا کرد. با اسلایسینگ هم کار کنید، بازی کنید، مدل‌های مختلف رو امتحان کنید که کاملا توی دستتون بیاد. این بود از پارت دوم نامپای. اگر از ویدیوها خوشتون میاد، دوست دارید که پرقدرت و با کیفیت ادامه بدیم، لطفاً حتما سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بذارید که خیلی کمک میکنه که بیشتر این ویدیوها دیده بشن و خب این یک نوع حمایت از منه. پیشاپیش ممنونم از حمایت هاتون، لطفی که به بنده دارید و اما امیدوارم همیشه موفق، پیروز و درخشان باشید. تا درودی دیگر، بدرود.